أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. از پایان روایت از زندگی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه عرض کرده بودم که به این ترتیب سلسله روایات مربوط به اصحاب بدری به پایان رسیده است، اما جنبه ها و جزئیات برخی از اصحابی که قبلا ذکر کرده بودم بعداً به دستم رسید که در فرصتی دیگر بیان می کنم یا به محض انتشار این خطبه ها در آن درج می شود. عده‌ای برای من نوشته‌اند که از شنیدن این روایت های تاریخی بسیار سود بردند و این جزئیات اضافی نیز باید در خطبه های نماز جمعه ذکر شود. به این ترتیب مناسب دانستم که اینها را در چند خطبه ذکر کنم تا مردم از این طریق به این جزئیات آگاهی یابند و تعداد بیشتری از مردم بتوانند به آن گوش بدهند. به هر حال در این زمینه اولین ذکر حضرت حمزه است. وی عموی پدری پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم بود و برایشان بسیار عزیز بودند که این را از سخنان مختلف پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و نیز واکنش ایشان به شهادت حضرت حمزه مشهود است. همچنین ممکن است برخی از جنبه ها به طور خلاصه تکرار شوند. در یکی از روایات آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نام حمزه را بسیار دوست داشتند. حضرت جابر بن عبدالله رضی الله عنه می فرمایند در خانه شخصی از ما پسری به دنیا آمد و پرسید اسم این فرزند را چه بگذاریم؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند او را به نام حمزه بن عبدالمطلب که محبوب ترین نام من است نام ببرید. در مورد همسران و فرزندان حضرت حمزه در طبقات الکبری آمده است که یکی از ازدواج های حضرت حمزه با دختر میل بن مالک از قبیله اوس بوده است. از این ازدواج یعلا و عامر به دنیا آمدند. یکی از القاب حضرت حمزه رضی الله عنه بر اساس نام فرزندش یعلا ابو یعلا بوده است. با ازدواج دوم با حضرت خوله بنت قیس انصاریه حضرت عماره رضی الله عنها متولد شدند. حضرت حمزه رضی الله عنه بر اساس نام خود لقب ابو عماره را برگزیدند. یکی از ازدواج‌های حضرت حمزه با حضرت سلمه بنت امیس که خواهر حضرت اسما بنت امیس بود و از این ازدواج دختری به نام حضرت امامه به دنیا آمدند. این امامه است که حضرت علی، حضرت جعفر و حضرت زید بن حارثه بر سر اختلاف کردند. هر یک از آنان آرزو داشت که حضرت امامه در کنارشان بماند، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به نفع حضرت جعفر بن ابی طالب
فیصله دادند چون عمه مادری حضرت امامه حضرت اسما بنت امیس با حضرت جعفر رضی الله عنه ازدواج کرده بود. امارا، فضل، زبیر، عقیل و محمد از فرزندان یعلا فرزند حضرت حمزه بودند که همه آنها درگذشتند. پس از با رحلت فرزندان حضرت حمزه فرزندی نداشت که نسلش ادامه یابد. جزئیات اختلاف حضرت علی و حضرت جعفر و حضرت زید در رابطه با دختر حضرت حمزه که همین الان ذکر شده است در بخاری به روش زیر آمده است. حضرت برا بن عازب روایت میکنند که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در ماه ذوالقعده قصد عمره را داشتند، اهل مکه از ورود ایشان به مکه امتناع کردند. در پایان با آنها قرارداد بسته شد با این شرط که سال بعد برای ادای عمره بیایند و 3 روز در آنجا بمانند. هنگامی که این پیمان با عبارت اینها شروطی است که محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم با آن موافقت میکنند نوشته میشد، اهالیان مکه گفتند ما این شرایط را قبول نداریم. اگر شما را به عنوان رسول خدا میپذیرفتیم هرگز مانع شما نمیشدیم. پس به جای آن بنویسید محمد بن عبدالله. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند من رسول الله و منم محمد بن عبدالله هستم. سپس به حضرت علی رضی الله عنه دستور دادند که عبارت رسول الله را پاک کند. حضرت علی در پاسخ فرمودند هرگز آن را پاک نمی کنم، به خدا سوگند هرگز مقام و مرتبه شما را پاک نمی کنم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم کاغذی را که روی آن نوشته شده بود گرفتند و با وجود این که بلد نبودند که درست بنویسند نوشتند اینها شرایطی است که محمد بن عبدالله با آن موافقت می کند. هیچ کس نباید سلاحی به مکه بیاورد مگر اینکه شمشیرهایی که در غلافشان میماند. هیچ کس اهالیان مکه را با خود نمیبرد هرچند خودشان بخواهند با آنان همراهی کنند. هیچ کس از اصحاب که بخواهد در مکه میماند بازداشته نمی شود. طبق عهدنامه سال بعد که وارد مکه شدند و مدت مقرر به پایان رسید، قریش نزد حضرت علی رفتند و گفتند که به دوستت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بگو از اینجا برید چون زمان توافق شده گذشته است. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از آنجا روانه شدند. دختر حضرت حمزه که دنبال ایشان می آمد گفت ای امو. حضرت علی رفت و دست او را گرفت و به فاطمه رضی الله عنها فرمود دختر عمویت را بگیر. سپس او را سوار کردند. این که حضرت علی و حضرت زید و حضرت جعفر در مورد دختر حضرت حمزه با هم اختلاف کردند. حضرت علی فرمود او را آوردم و دختر عمویم است، در حالی که حضرت جعفر گفت او دختر عمویم و عمش همسر من است. حضرت زید گفت او دختر برادر من است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تصمیم خود را در به ماندن او نزد عمش گرفتن و فرمودند عمه مقام مادری دارد. به حضرت علی عرض کردند تو مال منی و من مال تو. سپس به حضرت جعفر فرمودند تو از نظر ظاهر و طبیعت به من شبیه هستی. سپس به حضرت زید فرمودند تو برادر و دوست ما هستی. حضرت علی پرسیدند آیا به دختر حضرت حمزه ازدواج نمی کنید؟ پاسخ دادند او دختر برادر رضای من است و من عموی او هستم. امروز مسائل جزئی از این وقایع حل می شوند. گاه مواردی در قضا مطرح می شوند که چرا اذانت به عمه یا مادر بزرگ مادری داده می شود. به این ترتیب از طریق این وقایع چنین مسائلی حل شده اند. در رابطه با پذیرش اسلام حضرت حمزه در روز العنف نوشته شده است که غیر از ابن اسحاق دیگران جزئیات بیشتری در مورد پذیرش اسلام حضرت حمزه آورده اند. حضرت حمزه می‌فرمایند هنگامی خشمم گرفت، یعنی تمام ماجرای کنیزش را که قبلا ذکر شد گفتم من پیروی دین محمد صلی الله علیه و سلم هستم. از اینکه دین پدرم را ترک کردم پشیمان شدم و شب را در شک و تردید در این امر بزرگ گذراندم و یک چشمک هم نمیتوانستم بخوابم. سپس به سوی کعبه رفتم و از خداوند متعال دعا کردم که قلبم را به سوی حق بگشاید و من شبهاتم را برطرف بسازد. من دعام را تمام نکرده بودم که تمام شبهات کاملا از بین رفتن و قلبم پر از یقین شد. صبح روز
به محضر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حاضر شدم و تمام ماجرا را بازگو کردم. بر این اساس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دعا فرمودند که خداوند متعال به من صبر عنایت فرماید. حضرت عمار بن ابو عمار رضی الله عنهما می فرمایند حضرت حمزه بن عبدالمطلب که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از ایشان درخواست کردند که شکل اصلی حضرت جبرائیل علیه السلام را نشان بدهند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند تو توانایی دیدن او را نداری؟ پرسید چرا که نه؟ راوی میگوید حضرت جبرائیل علیه السلام بر قسمت چوبی کعبه که مشرکان در حین طواف لباس خود را آویزان می کردند ظاهر شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند اکنون نگاه کن و ببین. وقتی سر را بلند کرد دید که دو پای حضرت جبرائیل علیه السلام مانند زبرجد سبز رنگ است. سپس بیهوش شد. زبرجد سنگی است گرانبها که شبیه زمرد است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در سال دوم هجری قمری به همراه جمعی از اصحاب خود از مدینه به سوی ابوا حرکت کردند و حضرت حمزه نیز این فرصت را یافتند که در این شرکت کنند. حضرت حمزه رضی الله عنه افتخار حمل پرچم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را که سفید رنگ بود داشتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به جای خود حضرت ابو سعد را به فرمانداری مدینه منصوب کرده بودند یا به روایتی حضرت سعد بن عباده را منصوب کردند. در این لشکرکشی هیچ جنگی رخ نداد و با بنو زمره پیمان صلح بستند. این اولین غزوه‌ای بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شخصا در آن شرکت داشتند و حضور داشتند. نام دیگر این غزوه ودان است. حضرت میرزا بشیر احمد در سیره خاتم النبیین در رابطه با این مطلب نوشته‌اند اذن الهی جهاد با شمشیر در ماه صفر در سال دوم هجرت صادر شد. از آنجا که برای حفظ مسلمانان از قصدهای خونین و نقشه‌های تهدیدآمیز قریش اقدام فوری لازم بود، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با جمعی از مهاجرین با اسم خدا از مدینه حرکت کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیش از عزیمت سعد بن عباده رضی الله عنه را رئیس خزرج در غیاب خود به عنوان امیر مدینه منصوب فرمودند و به سوی جنوب غربی مدینه در راه مکه حرکت کردند تا این که سر انجام به ودان رسیدند. مردم بنو زمره در اینجا اقامت داشتند. این قبیله شاخ از بنی کنانه بودند و به این ترتیب این افراد پسر عموی پدری قریش بودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از رسیدن به اینجا با امیر بنو زمره گفتگو کردند و با توافق دو جانبه پیمانی را بستند. شرط این پیمان این بود که بنو زمره با مسلمانان روابط دوستانه داشته باشند و دشمنی را علیه مسلمانان جاری نکنند. همچنین وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آنها را به حمایت از مسلمانان فرا می‌خوانند بلا فاصله می‌آیند. از سوی دیگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از طرف مسلمانان موافقت فرمودند که مسلمانان با بنو زمره روابط دوستانه داشته باشند و هر زمان که لازم باشد به آنها کمک کنند. این معاهده به طور رسمی توسط هر دو طرف نوشته و امضا شد. پس از 15 روز غیبت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بازگشتن. نام دیگر غزوه ودان نیز غزوه ابوه است. این دلیل که روستای ابوه در نزدیکی ودان قرار دارد و این همان محل رحلت مادر بزرگوار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم است. مورخان نوشته‌اند که در این غزوه همراه با بنو زمره پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از قریش نیز آگاه بودند. این بدان معناست که در واقع این غزوه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای خنثی کردن توطئه‌های تهدیدآمیز قریش بودند. علاوه بر این هدف آن از بین بردن نفوذ مسموم و تهدیدآمیز بود که کاروانیان قریش و غیرو
در میان قبایل عربستان علیه مسلمانان ایجاد کرده بودند و در این ایام وضعیت مسلمانان به شدت آسیب پذیر بود. در این غزوه حضرت حمزه پرچم پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم را در دست داشتند. پس از آن در جمادی الاولی با دریافت خبری یک بار دیگر از قریش مکه، پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم با گروهی از اصحاب که گفته می شود متشکل از 150 تا 200 نفر بودند از مدینه حرکت کردند و برادر رضای خود ابو سلمه بن عبدالاسد به عنوان امیر تعیین فرمودند. در این غزوه نیز حضرت حمزه پرچم سفید پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم را در دست داشتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از گردش‌های متعدد در این غزوه سرانجام به عشیره رسیدند که در نزدیکی ساحل و منطقه ینبع قرار داشت. اگرچه جنگی با قریش صورت نگرفت ولی پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم با بنو مدلج بر اساس شرایطی که با بنو زمره توافق شده بود قرار داد بستند و سپس بازگشتند. دو نبرد انفرادی که در جنگ بدر رخ داد قبلا در پرتو احادیث مختلف ذکر شده است. حضرت میرزا بشیر احمد نیز جزئیات را به این صورت بیان کرده اند. فرمودند اکنون لشکرها در مقابل یکدیگر سفرایی کرده بودند، اما در این هنگام منظره عجیبی از قدرت الهی خود را نشان داد. تنظیم ایستادگی هر دو لشکر به گونه‌ای بود که در نظر قریش تعداد ارتش مسلمانان بیش از 2 برابر به نظر می رسید. به همین دلیل کافران به وحشت افتادند. از سوی دیگر لشکر قریش در نظر مسلمانان کمتر از تعداد واقعی آنها جلوه می کرد. به همین دلیل مسلمانان با اعتماد به نفس زیادی مستحکم شدند. قریش کوشیدند شخصیت صحیح سپاه مسلمانان را تشخیص دهند تا بتوانند دلهایی را که شروع به فرو رفتن کرده بودند تسلی دهند. برای این منظور سران قریش امیر بن وهب را فرستادند تا بر اسب خود دور لشکر مسلمانان بچرخد تا تعداد واقعی آن را جمع آوری کند و این که آیا از کمک‌های پنهانی پشتیبانی می‌کند یا خیر. از این رو امیر با اسب خود سوار شد و دور مسلمانان حلقه زده چرخید، اما چنان هیبت و اراده و بی باکی را در قیافه این مسلمانان را دید در برابر مرگ مشاهده کرد که با هیبت فرمان بازگشت و خطاب به قریش گفت من نتوانستم هیچ کمک پنهانی پیدا کنم، اما ای گروه قریش، من شاهد بودم که در لشکر مسلمانان مردان بر زین این شترها سوار نشدند، بلکه مرگ بر آنها نشسته است. پیرانی بر پشت شتران یثرب است. وقتی قریش این خبر را شنیدند موجی از اضطراب در صفوف آنان موج زد که به عنوان ضامن آنها آمده بود. سراقه به عنوان ضامن آنها آمده بود، چنان ترسیده بود که به محض یافتن موقعیت فرار کرد. وقتی مردم سعی کردند او را نگه دارند ولی گفت من چیزی را میبینم که شما نمیبینید. وقتی حکیم بن حزام نظر امیر را شنید دیوونه وار نزد عتبه بن ربیعه آمد و گفت ای عتبه، بالاخره این عذاب امر حضرمی است که از محمد میخواهی، زیرا او همکار شما بود. آیا این ممکن نیست که اگر دیه او بدهی و همراه با قریش برگردی شما برای همیشه با نام نیک شناخته خواهید شد؟ عتبه که خودش ترسیده بود نمیتوانست بهتر از این بخواد و بلا فاصله گفت البته موافقم و بالاخره ببینید حکیم این مسلمانان و ما خویشاوند هستیم. آیا درست به نظر می رسد که برادر شمشیر را بر برادرش بلند کند و پدر بر پسرش؟ نزد ابوالحکم یعنی ابوالجهل برو و این نظر را به او عرضه کن. پس عتبه بر شتر خود سوار شد و به خواست خود مردم را متقاعد کرد که جنگ با خویشاوندان صحیح نیست. باید برگردیم و محمد صلی الله علیه و آله و سلم را به حال خود رها کنیم و بگذاریم که خودش کارش را با قبایل عربستان حل کند. خواهیم دید که چه می شود و بالاخره جنگیدن با این مسلمانان کار چندان آسانی نیست، زیرا حتی اگر مرا بزدل خطاب کنی اگرچه اینطور نیستم اما مردمی را می بینم که مشتاق خرید مرگ هستم. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله از دور عتبه رد دیدن فرمودن اگر از لشکر قریش کسی شرافت دارد قطعاً بر سوار آن شتر سرخ است.
اگر این افراد به نصایح گوش فرا دهند به نفعشان است. اما هنگامی که حکیم بن حزام به ابو جهل نزدیک شد و این پیشنهاد را به او ارائه کرد، آیا می توان انتظار داشت که با این فرعون مردم چنین صحبتی قبول کند؟ فوراً پاسخ داد که خوب حالا عتبه به فکر خویشاوندان خود افتاده است. سپس عامر حضرمی برادر امر حضرمی را صدا کرد و گفت آیا شنیدی که عتبه چی میگوید؟ هم پیمانت مخصوصا وقتی قصاص برادرت در چنگ ماست. چشمان عامر از شدت خشم شروع به خونریزی کرد و به رسم عرب لباس خود را پاره کرد و برهنه شد و فریاد زد وی بر امر برادرم انتقام نمیگیرد، وی بر امر برادرم انتقام نمیگیرد. این فریاد صحرا و آتش دشمنی را در دل قریش شعله‌ور ساخت و تنور جنگ به تمام قوا شعله‌ور شد. طعنه ابو جهل عتبه را خشمگین کرد. او که بسیار خشمگین بود برادرش شیبه و پسرش ولید را گرفت و پیش لشکر کافران پیش رفت. بر اساس رسم باستانی عرب او بر نبرد انفرادی دعوت کرد. عده‌ای از انصار برای مبارزه جلو آمدند، ولی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آنان را نگه داشتند. فرمودند حمزه برخیز، علی برخیز، عبیده برخیز. هر سه از نزدیکان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بودند و آرزوی آن حضرت این بود که خویشاوندان خود در برابر خطر پیشروی کنند. از سوی دیگر عتبه و یارانش با دیدن انصار فریاد زدند که ما شما را می شناسیم، همتایان ما را پیش ما بیاور. از این رو حمزه رضی الله عنه و علی و عبید جلو آمدند. بر اساس عرف عرب هر یک از طرفین خود را شناسایی کردند. پس از آن عبیده بن مطلب با ولید، حمزه با عتبه و علی با شیبه مقابله کردند. حمزه و علی رضی الله عنهما تنها در 2 ضربه دشمنان خود را به خاک و خون کشیدند، اما 2-4 ضربه محکم بین عبیده و ولید رد و بدل شد. در نهایت هر دو بر روی زمین افتادند و جراحت سنگینی از دست دیگری متحمل شدند. در این هنگام حمزه و علی به سرعت جلو رفتند و به کار ولید را تمام کردند و عبیده را به اردوگاه خود بازگرداندند. اما عبیده نتوانست جان خود را از جراحت سالم به در بیاورد و در بازگشت از بدر از دنیا رفت. در جنگ بدر حضرت حمزه تعیمه بن عدی یکی از بزرگان قریش را نیز کشت. در روایتی از زمان بدر نقل شده است که حضرت حمزه شترهای حضرت علی را در حال مستی کشتند. این قبل از ممنوعیت شراب اتفاق افتاد. این واقع در بخاری چنین آمده است: حضرت علی بن حسین راویان مختلف از پدرش حضرت حسین بن علی نقل می کنند که حضرت علی بن ابی طالب فرمودند در حالی که در کنار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مناسبت جنگ بدر شتر جوانی به عنوان غنایم جنگی به من رسید و شتر دیگری از سوی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به من عطا شد. روزی آنها را به منزل یکی از صحابه انصار بردم و بستم تا مقداری از اذخر را بر پشتشان بگذارم و بفروشم. اذخر نوعی علف است که مورد استفاده افرادی مانند زرگرها قرار می گیرد و خود علف معطر است. این زرگر از بنی قینقه نیز مرا همراهی می کرد. قصدم این بود که از درآمدش برای مراسم ولیمه بعد از ازدواجم که قرار بود با فاطمه برگزار شود استفاده کنم. حمزه بن عبدالمطلب در خانه همان صحابی انصاری مشروب می‌خوردند. خواننده نیز همراه آنان بود و چون خواند ای حمزه برخیز و به سوی شترهای فربه برو. حضرت حمزه غرق در شور و جوش بود و شمشیر را در گرفت و کوهان هر دو شتر را برید، شکمشان را پاره کرد و جگرشان را بیرون آورد. ابن جریج میگوید از ابن شهاب پرسیدم که آیا خوذ آنها را هم بریده است؟ پاسخ داد هر دو خوذ آنها را بریده و با خود برد. من خیلی برای دیدن این اذیت کشیدم. سپس نزد پیامبر رفتم. در آن وقت زید بن حارثه نزد ایشان بود. این واقعه را به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اطلاع دادم و برایشان بازگو کردم که به همراه زید و
من به نزد حضرت حمزه رفتم. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حمزه رسیدند و اظهار ناراحتی فرمودند، حضرت حمزه سر را بلند کرد و در حال مستی حتی به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود و گفت همه شما بردگان پدران من هستید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برگشتند و رفتند. این واقع قبل از حرام شدن شراب بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند در این حالت بهتر است با او صحبت نکنی. اما بعدا دیده می شود که وقتی مشروبات الکلی ممنوع شده بودند، این افراد به نزدیک این نشدند، نرفتند. این معیاری بود که اصحاب اوامر خداوند متعال پایبند بودند. آنها بلافاصله ظروف نوشیدنی خود را شکستند. آنها نگفتند که به آرامی از آن دور می شوند، همانطور که مردم امروز می گویند ابتدا به مواد معتاد می شوند که قبلا در اسلام حرام و غلط است و بعدا می گویند که آروم از این عادت خلاص می شوند و می گویند که باید به آنها مهلت داده شود. به هر حال این اتفاقی بود که رخ داد. پس از آن معیارهای فداکاری او همچنان بالا رفتند. یقینا بعدا حضرت حمزه از سخنانش بسیار خجالت کشیده بود. پس از جنگ بدر در لشکرکشی به سوی بنی قینقه، حضرت حمزه نیز در این امر پیشتاز بودند. حضرت حمزه در این غزوه نیز پرچم سفید پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را در دست داشتند. این مطلب را حضرت میرزا بشیر احمد به تفصیل بیان کرده‌اند. می نویسند هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از مکه هجرت فرمودند و به مدینه رسیدند، در میان یهودیان 3 طایفه بودند که در آن زمان در مدینه ساکن بودند. نام آنها بنو قینقاع، بنو نذیر و بنو قریظه بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به محض ورود به مدینه با این قبایل پیمان صلح و امنیت بستند و تأسیس همزیستی مسالمت آمیز نهادند. بر اساس توافق هر دو طرف مسئول حفظ آرامش و امنیت مدینه بودند و اگر دشمن خارجی به مدینه حمله کند همه مسئول دفاع از آن هستند. در آغاز یهودیان به این معاهده پایبند بودند و دست کم آشکارا با مسلمانان درگیری ایجاد نمی کردند. اما وقتی متوجه شدند که مسلمانان همچنان در مدینه نیرو می‌گیرند، نگرش خود را تغییر دادند و قاطعانه تصمیم گرفتند که به این قدرت فزاینده مسلمانان پایان بدهند. برای این منظور دست به انواع نقشه‌های حلال و حرام زدند، به طوری که حتی از تلاش برای ایجاد شکاف در میان مسلمانان و در نتیجه دامن زدن به جنگ داخلی خودداری نکردند. از این رو روایت است که روزی جمعی از قبایل اوس و خزرج در کنار هم نشسته بودند و با عشق و هماهنگی به گفتگو می پرداختند که یک یهودی بدکار به این مجلس رسید و شروع به ذکر جنگ باز کرد. این جنگ هولناکی بود که چند سال قبل از هجرت بین این دو قبیله روی داده بود و در آن افراد زیادی از اوس و خزرج دست یکدیگر را کشته بودند. به محض ذکر این جنگ خاطرات گذشته تازه شد و صحنه‌های دشمنی باستانی در مقابل چشمان افراد عاطفی مختلف شروع شد. نتیجه این شد که از سخنان طنز، طعنه و تهمت موضوع به حدی بالا گرفت که هر دو طرف خود را در برابر خنجرهایی که در یک اجتماع کشیده بودند دیدند. ولی خدا را شکر به موقع پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله اطلاع داده شد و ایشان بلافاصله به جمعی از مهاجرین در محل حاضر شدند و هر دو طرف را آرام کردند و نیز آن را سرزنش کردند و فرمودند آیا در حالی که من در میان شما هستم راه جاهلیت را دنبال می‌کنید؟ شما برای نعمت خدا ارزشی قائل نیستید که به وسیله اسلام شما را برادر قرار داده است. انصار از این پند آنچنان متاثر شدند که اشک از چشمانشان جاری شد و در حالی که از عمل خود توبه کردند یکدیگر را در آغوش گرفتند. هنگامی که جنگ بدر رخ داد و خداوند متعال به فضل خود پیروزی قانع کننده ای را نصیب مسلمانان عطا کرد، علیرغم کم بودن و بی امکانات بودن آنها بر لشکر بسیار خشن قریش و سران برجسته مکه در هم آمیختند. گرد و غبار یهودیان مدینه در شعله‌های حسادت برافروختند. علنا شروع به پرتاب سخنان گوزنده به مسلمانان کردند و علنا در اجتماعات گفتند پس اگر لشکر قریش را شکست داده چه کار بزرگ انجام داده؟
محمد صلی الله علیه وسلم بجنگد، با ما بجنگد و ما نشان خواهیم داد که چگونه جنگ می شود. این امر به قدری بالا گرفت که در یک مجلس حتی در حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم چنین سخنانی را بیان کردند و به این ترتیب روایات آمده است که پس از جنگ بعد هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به مدینه بازگشتند، روزی یهودیان را جمع کردند و آنان را پند و موعظه دادند و ضمن بیان ادعای خود آنان را به اسلام دعوت کردند. رؤسای یهودیان به این خطاب مسالمت آمیز و دلسوزانه پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم چنین پاسخ دادند: ای محمد، گویا پس از کشتن چند قریش شاید مغرور شده ای؟ آن مردم در هنر جنگ بی تجربه بودند. اگر قرار بود با ما بجنگی، امثال واقعی جنگجویان را می شناختی. یهودیان به تهدیدی بسنده نکردند، بلکه به نظر می رسد که حتی شروع به توطئه‌ای برای ترور پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم کردند. در روایتی آمده است که آن روزها که صحابی با وفایش به نام طلحه بن براره نزدیک به رحلت بود، وصیت کرد که اگر شب بمیرم به پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم از تشییع جنازه من خبر ندهند. دعا کنید مبادا مصیبتی به دست یهودیان به پیامبر اکرم برسد. بنابراین پس از جنگ بدر یهودیان آشکارا دامن زدن و به فساد را آغاز کردند و در میان یهودیان مدینه از زمان بنو قینقاع قدرتمندترین و جسورترین آنها بودند. اولین کسانی بودند که شروع به نقض معاهده کردند و به این ترتیب مورخان می‌نویسند: در میان یهودیان مدینه بنو قینقاع اولین کسانی بودند که پیمانی را میان آنها و پیامبر اکرم بسته شد شکستند و پس از بدر به شدت قیام کردند، آشکارا کینه خود را ابراز کردند و عهد و پیمان خود را شکستند. اما مسلمانان با وجود چنین حوادثی با هدایت مولای خود از هر جهت صبر و شکیبایی نشان دادند و به خود اجازه پیشتازی را از هیچ جهتی ندادند. در حدیثی نقل شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله پس از پیمانی که با یهود بسته شد، حتی برای حفظ عواطف آنان اهتمام ویژه‌ای داشتند. یک بار بین یک مسلمان و یهودی مشاجره‌ای در گرفت. یهودی برتری موسی علیه السلام را بر سایر پیامبران بیان کرد. صحابی از این امر خشمگین شد و با آن شخص به شدت برخورد کرد و پاسخ داد که پیامبر اکرم از همه رسولان برترند. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از این موضوع مطلع شدند، ناراحت شدند و صحابه را ملامت کردند و فرمودند: این وظیفه شما نیست که از برتری رسولان خدا نسبت به یکدیگر صحبت کنید. سپس پیامبر اکرم از برتری نسبی موسی علیه السلام یاد کردند و از یهود دلجویی کردند. اما با وجود این سیره محبت آمیز پیامبر اکرم، یهودیان همچنان بر شیطنت خود افزودند. سر انجام این یهودیان بودند که باعث جنگ شد و دشمنی قلبی آنها رام نشد. اتفاقی که افتاد این بود که یک خانم مسلمان برای خرید اجناس به مغازه یک یهودی به بازار رفت. چند یهودی شیطان صفت که در آن زمان در مغازه نشسته بودند به شیطنت عمیق‌ترین حالت شروع به آزار و اذیت او کردند و حتی خود مغازه‌دار مرتکب این عمل شیطانی شد که در حالی که خانم بیخبر بود، گوشه پایین لباس او را به مانتو چسباندند پشت با یک خار یا چیزی از این دست. در نتیجه هنگامی که آن خانم به دلیل رفتار گستاخانه آنها برای خروج از جا برخاست، قسمت پایین بدن او آشکار شد که در نتیجه مغازه‌دار یهودی و همدستانش از خنده منفجر شدند. بانوی مسلمانان خشمگین فریاد زد و درخواست کمک کرد. چنین شد که این مسلمان در آن نزدیکی حضور داشت. او آنجا فیلفور رسید و در یک درگیری متقابل مغازه دار یهودی کشته شد. بر این اساس مسلمانان از هر طرف شمشیر باران شد و این مسلمان خشمگین به قتل رسید. وقتی مسلمانان با خشم ملی از این واقعه مطلع شدند، از شدت خشم چشمانشان غرق خون شد و از سوی دیگر یهودیان که می‌خواستند این حادثه را بهانه‌ای برای جنگ کنند به صورت جمعیتی اجتماع کردند و شورش در گرفت. هنگامی که پیامبر صلی الله علیه و سلم از این موضوع مطلع شدند، رؤسای بنو قینقاع را جمع کردند و توضیح دادند که چنین رفتاری شایسته نیست و باید از این گونه فسادها خودداری کنند و از خدا بترسند. آنان به جای ابراز ناامیدی و ندامت پاسخهای بسیار سرسختانه‌ای دادند و تهدید قبلی خود را تکرار کردند که بر پیروزی خود در بدر مغرور نشوید. وقتی قرار است با ما بجنگید، امثال واقعی جنگجویان را خواهید شناخت. پیامبر اکرم که چاره دیگری نداشتند، با نیرویی از اصحاب سوی قلعه‌های بنو قینقاع حرکت کردند. اکنون این آخرین فرصت برای آنها بود که از عملکرد خود ابراز پشیمانی کنند.
اما در عوض آماده جنگ ایستادند. از این رو جنگ اعلان شد و نیروهای اسلام و یهودیت برای نبرد با یکدیگر به میدان آمدند. طبق رسم آن عصر یک روش جنگی این بود که هر طرف خود را در دژهای خود محفوظ می نشستند و منتظر می ماندند و نیروی مخالف قلعه را محاصره می کرد و هر وقت فرصتی پیش می آمد هر از گاهی به حمله می کردند. این امر تا زمان ادامه می یابد که ارتش اطراف یا امید خود را به تصرف قلعه از دست داده و محاصره را بر می داشت و این پیروزی برای محاصره شدگان تلقی می شد، یا چون قادر به جمع‌آوری نیرو برای دفع هجوم نبودند نیروهای محاصره شده دروازه‌های قلعه خود را باز می‌کردند و خود را به پیروزمندان تسلیم می‌کردند. در این مناسبت بنو قینقاع نیز زمین عربه را به کار گرفتند و خود را در دژهای خود بستند. پیامبر اکرم آنها را محاصره کردند و این محاصره 15 روز بدون ادامه یافت. سر اینجا میگامی که تمام قدرت و تکبر بنو قینقاع شکسته شد. درهای قلعه های خود را گشودند به شرطی که مال و ثروت ایشان متعلق به مسلمانان باشد، اما جان و خانواده آنها در امان بماند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و این شرط را پذیرفتند، هرچند طبق شریعت موسی همه این افراد محکوم به اعدام بودند و طبق توافق اولیه حکم شریعت موسی باید بر آنها اجرا میشد. اما چون این اولین جنایت این قوم بود، به عنوان اولین اقدام سیره رحمانی و بخشنده پیامبر اکرم صلی الله علیه و هرگز نمیتوانست به عذاب شدیدی که فقط به عنوان چاره نهایی اعمال شود گرایش پیدا کند. اما سوی دیگر ماندن چنین قبیله خیانتکار و طغیانگر در مدینه کمتر از پرورش مار در علف نبود، به ویژه هنگامی که گروهی از منافقین از اوس و خزرج در مدینه حضور داشتن در خارج نیز مخالف کل عربستان مسلمانان را بسیار ناراحت کرده بود. در چنین شرایطی تنها حکمی که پیامبر اکرم می توانست صادر کند خروج بنو قینقاع از مدینه بود. در مقایسه با جرم آنها و با در نظر گرفتن شرایط آن دوران این مجازات بسیار ملایمی بود. علاوه بر این هدف از این مجازات امنیت مدینه بود. با این حال برای قبایل کوچنشین عربستان حرکت از جایی به جای دیگر امری غیر عادی نبود، به ویژه زمانی که قبیله هیچ ملکی به شکل زمین و باغ نداشت و بنو قینقاع هم نداشت. به تمام قبیله این فرصت داده شد که با آرامش و امنیت زیاد مکان را ترک کرده و در جای دیگری ساکن شوند. به این ترتیب بنو قینقاع با آرامش مدینه را ترک کردند و به سوی شام رفتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نظارت بر مقدمات لازم و غیره مربوط به خروج آنان را به صحابی به نام عباده بن صامت که از هم پیمانان آنان بود واگذار فرمودند. عباده بن صامت بنو قینقاع را برای چند منزل بدرکه کرد و پس از اعزام سالم برگشت. غنایمی که مسلمانان به دست آوردند فقط شامل سلاح و آلات حرفه‌ای آنها بود که همان زرگری بود. در رابطه با قبیله بنو قینقاع در برخی از روایات آمده است که پس از گشودن درها و تسلیم شدن خود به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و به دلیل خیانت و طغیانشان آن حضرت قصد کشتن مردمانی را که در جنگ شرکت کرده بودند داشتند و این عبدالله بن ابی سلول رئیس منافقین بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را راضی کرد که از قصد خود صرف نظر کنند. با این حال هیچ مدرکی برای اثبات چنین ادعاهایی وجود ندارند. مورخان این گونه روایت را موثق نمی‌دانند. همچنین در روایت دیگر به صراحت وارد شده است که بنو قینقاع درهای خود را به شرط نجات خود و خانواده‌هایشان باز کردند. بنابراین غیر ممکن است که پیامبر اکرم پس از قبول این شرط رویکرد دیگری در پیش گرفته و به قتل آنان بپردازند. بنابراین چنین اظهاراتی کاملا نادرستند. با این حال این واقعیت که خود مردم بنو قینقاع درخواست نجات دادن ثابت می‌کند که آنها می‌دانستند مستحق مجازات مرگ هستند، اما از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بخشش طلب کردند، مغفرت طلب کردند و پس از وعده مغفرت و بخشیدن درهای خود را گشودن و تا جانشان مسون بماند.
اگرچه پیامبر اکرم به عنوان مظهر رحمت آنان را مورد عفو و بخشش خود قرار دادند، اما در نزد خداوند متعال به دلیل جنایات و رفتارهای ناشایسته رها شدن در این دنیا نابودند. بنابراین طبق روایات در مدت 1 سال پس از سکونت در خانه جدید پس از تبعید دچار بیماری همهگیری شدند که همه اعضای این قبیله مردند. جنگ بنو قینقاع در ذی‌الحجه سال 2 هجری روی داد. حضرت حمزه در این غزوه پرچمدار سپاه اسلام بود. درباره شهادت حضرت حمزه نقل شده است که وی در غزوه احد به شهادت رسید. این رخداد قبلا بیان شده است. خداوند متعال خبر این شهادت را در رؤیا به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از پیش داده بود. از حضرت انس بن مالک روایت شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در خواب دیدند که قوشی را تعقیب می کنم و لبه شمشیرم شکسته است. از آن تعبیر کردم که قوش قوم یعنی فرمانده آنها را می کوشم و شکستن لبه شمشیر تعبیر کردم که مردی از اهل بیتم کشته می شود. پس حضرت حمزه به شهادت رسید و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم طلحه را کشتند که پرچم دار مشرکان بود. حضرت حمزه را مسلح کردند، بینی و گوش را بریدند و شکمش را پاره کردند. چون حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این وضعش را دیدند سخت ناراحت و اندوهگین شدند و فرمودند اگر خداوند مرا بر قریش پیروز گرداند 30 نفر از مردان آنها را مسلح می کنم. در روایت دیگری آمده است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با یاد سوگند فرمودند 70 مرد آنها را مسلح خام کرد. آنگاه این آیه نازل شد و این عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خیر للصابرین. اگر مجازات کنید به همان مقدار کیفر دهید که به شما تعدی نمودند و اگر صبر پیشه کنید همانا آن برای افراد صبور و شکیبا بهتر است. آنگاه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که صبر پیشه می کنم و کفاره سوگند خود را ادا نمودند. حضرت ابن عباس رضی الله عنهما روایت میکنند که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند دیشب وقتی وارد بهشت شدم یعنی در مکاشفه جعفر را دیدم که با فرشتگان پرواز میکرد در حالی که حمزه بر تخت تکیه زده بود. از حضرت انس روایت نقل شده است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم در روز احد نزدیک حضرت حمزه آمدند و دیدند که بینی و گوشهایش را بریده و مسلح کردند. آنگاه ایشان فرمودند اگر به اندازه صفیه فکر نمی کردم او یعنی حضرت حمزه را همین طوری می گذاشتم تا خداوند او را از شکم پرندگان و وحوش برانگیزد. سپس به او در چادری کفن داده شد. این رخداد قبلا بیان شده است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پس از شهادت حضرت حمزه و دیدن جنازش احساسات قلبی خود را ابراز نمودند و سپس نه تنها خودشان نمونه عالی از صبر پیشه کردن را نشانه دادند بلکه خواهر حضرت حمزه و امی خود را نیز به صبر واداشتند و زنان انصاری را که نوحه می‌خواندند و نوحه خواندن منع کردند. این واقعه را حضرت خلیفه 4 مسیح طی سخنرانی در جلسه سالانه قبل از خلافت خود تعریف کرده بودند. آن را نقل می‌کنم چون از آن به اخلاق عالی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هم پی میبریم. قبلا این رخداد به اختصار از روی احادیث بیان کرده بودم. حضرت خلیفه 4 می‌فرمایند مهر و محبتی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت حمزه داشتند اظهار آن از آن کلمات می شود که در شامگاه غزوه احد حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بر پیکر حضرت حمزه ایراد فرمودند. آن حضرت فرمودند ای حمزه، غمی و دردی که با این حال تو به من رسیده است خدا در آینده هیچ وقت این چنین رنج و درد را دوباره به من ندهد.
عمه آن حضرت و خواهر حضرت حمزه حضرت صفی هم پس از شنیدن خبر شهادت حضرت حمزه به آنجا آمد. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله ترس این که مبادا او نتواند صبر پیشه کند او را اجازه ندادند که جسد برادر خود را ببینند، ولی وقتی او را قول صبر و شکیبایی داد به او اجازه دادند. به هر حال وی به محل شهادتش آمد و پیکر برادر عزیز خود شیر خدا و شیر رسول را در این حال دید که ظالمان سینه‌اش را شکافته و جگرش را در آورده بودند و صورتش را هم به شدت زخمی نموده بودند. اگرچه قلبش از غم و اندوه بیرون میزد، اما به عهد صبرش عمل کرد و نگذاشت حتی یک کلمه بی‌تابی از زبان بیرون بیاید. اما چطور میتوانست جلوی اشکهای خود را بگیرد؟ انا لله خواند و در حال گریستن نشست. وضعش این بود که چشمان ساکت و غمگینش پر از اشک بود. راوی میگوید که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله نیز در کنار او نشستند و از چشمان اون حضرت هم بی اختیار اشک جاری شدند. وقتی اشک حضرت صفیه کم میشد، اشک حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله هم خشک میشد. وقتی اشک حضرت صفیه جاری میشد، اشک حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله هم جاری میشد. چند دقیقه در این حالت گذشت. پس نوحه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و اهل بیت جز همین چند اشک خاموش چیزی دیگر نبود و همین سنت پیامبر است. آن حضرت در حالی وارد مدینه شدند که تمام مدینه عزاداری می‌کرد و صدای عزاداران به یاد شهدای احد و از هر خانه بلند می‌شد. وقتی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آن را شنیدند، از روی ناراحتی فرمودند: حمزه کسی را ندارد که برایش گریه کند. آری، چه کسی می‌توانست بر حمزه گریه کند؟ زیرا اهل بیت را صبح و شام به صبر سفارش می‌کردند. هنگامی که عده‌ای از انصار این جمله را بسیار دردناک پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله را شنیدند، با اندوه برخاستند و به سوی خانه‌های خود دویدند و به خانم‌های خویش دستور دادند که دیگر ماتم‌ها را رها کرده و برای حمزه عزاداری کنند. آنگاه از هر سو صدای ناله بر حمزه بلند شد و هر خانه محل عزای حمزه شد. زنان انصار در حالی که نوحه می‌خواندند و اشک می‌ریختند در منزل حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله جمع شدند. وقتی حضرت پیامبر صداها را شنیدند، به بیرون نگاه کردند و جمعیتی از زنان انصار را دیدند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله به خاطر این همدردیشان برایشان دعا کردند و از آنها تشکر نمودند، اما در عین حال فرمودند که نوحه خوانی بر مردگان جایز نیست و سپس مراسم نوحه خوانی از اون روز کنار گذاشته شد. جان ما به پای حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فدا باد که ایشان چه معلم بزرگ اخلاق بودند که از آسمان معنویت برای این نازل شدند تا به ما دین بیاموزند. چه قدر صاحب بصیرت فراست بودند. این ناسک بینشش تا اعماق فطرت انسان نفوذ کرده بود. اگر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله در آن زمان زنان انصار را از نوحه خوانی بر شهدا نهی می‌کردند که بر شهدای خود نوحه می‌خواندند، شاید این عمل بر بعضی از دلها بسیار گران می‌آمد و این صبر برایشان یک امتحان میشد. ولی ببینید حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله چطور به روش حکیمانه نخست توجه آنان را به سوی عزاداری عمومی خود حمزه معطوف کردند. سپس هنگامی که از نوحه خوانی نهی کردند، گویا از نوحه خوانی عموی خود نهی کردند. انتخاب خدا به حق انتخاب خداست. ببینید خداوند متعال برای مخلوقش چه ناصح عظیم و شأنی فرستاد که به ظرایف و لطایف فطرت انسان آشنا بود و چگونه به احساسات لطیف غلامان خود توجه خاصی داشت. وقتی انسان به این فداکاری های پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله نگاه میکند، دل از شدت عشق میخواهد از سینه بیرون بزند و بی اختیار این صدا بلند می شود که جان ما، مال ما، فرزندان ما به پای تو فدا باشند. ای رسول خدا، میلیون ها صلوات و میلیون ها سلام بر تو باد. ای آن که زیبایی و مهربانیش بی حد و حصر و جاودانه‌ای بود. ای رسول خدا، میلیون ها صلوات و میلیون ها سلام بر تو باد. سوگند به خدای یگانه آسمان و سمان و زمین که در تمام مخلوقش تو یکتایی و مثل تو نبود و نیست و نخواهد بود. در ضمن ذکر حضرت حمزه این اسوه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز ذکر شد. ذکر حضرت حمزه به اینجا به پایان میرسد. چند نفر دیگر هستند که ذکر خیرشان را انشاءالله در آینده خواهم عنوان کرد. پس فردا سال جدید هم به امید خدا شروع می شود. دعا کنید که خداوند متعال در سال جدید برکات بسیار فراوانی شامل حال ما کند. این سال از هر جهت بر جماعت ما
هم مبارک باشد. خداوند همه نقشه های دشمن را نابود کند و به جماعت های احمدی کل جهان را توفیق بدهد که پیش از پیش به هدف تولد خود برسند. همینطور برای کل دنیا به طور عمومی دعا کنید که خداوند آن را از جنگ ها حفظ کند. وضعیت روز به روز خطرناکتر می شود و فاجعه غریب الوقوع است. هر کس منافع خود را دنبال می کند. خدا رحم کند و برای برادران مظلوم خود هم بسیار دعا کنید که خداوند جماعت احمدی را از هر نوع ظلم و ستم در سال آینده در امان بدارد. دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ آئندہ سال میں ہر قسم کے ظلم اور تعدی سے جماعت احمدیہ کو محفوظ رکھے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.